سلام، به یه ویدیوی دیگه با من خوش اومدین. امروز اومدیم جنوب تهران، شابدالعظیم، بریم با هم یه دوری این اطراف بزنیم و ببینیم چه خبره. با من همراه باشین. العظیم جاییه که واقعیت و افسانه به هم گره خورده. داستانایی که نسل به نسل شنیدیم درسته به نظرتون؟ اینو شما تو کامنت ها به من بگین و اگه تا حالا عضو کانالم نشدین لطفاً همین الان رو دکمه سابسکرایب بزنین. نه بعد